سلام علیکم دوستا. از مو زمستویا یک گلو کشورا زمستویا و د دیگه طرفای جهان د دیگه کشورا حتما یک گلو سهولتا هم است. مگر از مو د کویتا گیس که از خود مویا از بلوچستان مورا سایه گیس نمیده خرسان دایی زمستو. دکتر رمضان که رفت احتجاج کرد مثل همیشه یک دو روز علی خوب کرد زباد واپس مترین المو مدی روز از کراچی هم دوم زمستو بسیار خطرناکه بسیار قدر یخه ایتر بجلی داخلی هم بیل زیاد میشه محترم 1000 روپیه بیل مایا دیگه مشکلات زیاده. ما امیدوارم که تمام شما که از خاطر زمستو و مشکلات در این مشکلات شما آسان شده انشالله و منایی که از تایستو درو لذت مبرن زندگی از هم خوش درشنه. ما د زندگی خو اول دفعه د کراچي و تر موسم روش کدم که ادم مرق نمونه دمزی روزا بچاره که ما برده بودم 3 دفعه اشتا کراچی بردم و شمار گفته بودم که اشت ناجوری داره ما گاهی تر فکر میکردم که او تنها همی بچه همی تر وز بعد است معلوم شد که نه تابالی خو ما من یازده 2 متر بچه دیگرم پیدا کردم یکشی خدا بیا مرزا فوت کرده یکی دیگه شم بدرقم مشکل داره یعنی بچه کستا بظاهر جور معلوم میشه از پای خو کم ذره مشکل داره از آگشتو لیکن زوزاده د ناجوری خونم فهمات ټوپ کدی سموره و سمایه البته په این دفعه کې کراچی بردم د روزی او پی ډی شي روزی هفته روزی شنبه یک دختر اوش کدم که او هم قدرم زی بود و مرخو چون که دختر دیگه او با باز قدشم بلند بود کتا معلوم شد مگر اون 12 ساله بود اونمو ازی کده بهتر معلوم شد که او پایشم عیب نداشت لیکن دیگه چیزی که مریض بود اما قصد که ما قد مردم گپ زدم بیخی چی سیم تو سیم همزی بچه وری ناجوری داشته ریزه بوده کمر شی دانه بوده وزور که اپریشن کده ازو بادی دی ناجوری های زیاد پیدا کردم ولی ایسا یوتی نمی خوبیش هسته که تمام همزی ناجوری آره قد از من وعده کرد که اگر توی بچه را در ریگولر بیاری همیشه بیاری مو ایرا کروڑا روپے بلیزی خرچ کرده ایرا تمام ناجوری هایش علاج منی البته شما من اندازه میتونین که ای تر ناجوری که گوز اوزاد از روز تولد خود داره زود جور نمیشه جور میشه دیگه دکتر ها گفته که جور میشه مرا گفته تو ایره با شرطی که بیاری تو تانک نیزی از گیرم روز اول که بای بچه رو بردم دکتر ها که خوب ده تفصیل معاینه کرد بس مرا گفت که اینی اشت ناجوری ری بچه داره ماکت مره گرده شی دو زمان یک گرده چپ شی 45% کار میکرد و گرده راست شی 56%. این دفعه این آدمو لی شعبه اتمیک انرژی هم جگه علاج منن تست منن چکار منن خود دیگه هم قدر وسایل قدر داره ماشین قدر داره این دفعه تازه که آخرین روز که اینا چیکاپ کرد التراساوند کرد چیزی که تستا بود ازی پیش قدر رفته بود و تدریجی بچه خوب شده یک ناجوری زی تازه علاج شده گردیش اردویش 100% خوب شده و چون که تکلیف قدر داره احتمال داره که گردی زی باز تکلیف پیدا کنه لحاظا باز احتیاطی تدابیر را مادر شرگفته ما مادر شرگفتم نمون چیزا را احتیاط کنه که گردی زی دوباره خراب نشنه مور برای 4 ماه بعد دیگه شعبه کوی کده خب علاوه زی یگو کس قد شما نقل کدم کاریگری بسم الله شادیال که از بالتا پریده بود پایش مایی داشته بود و گوشت مشت بسیار قدر شبتور شده بازو گنده شده اینا یک اپریشن از ده سرکاری اسپتال کدن مفت
البته بسم الله شادی حال والا 12000 روپये ارده جان خلاص کده دیگه این گوشت از این گندش ده گوشت پایشی وزیر پری روز که آمادم پری روز آخرین روز در کراچی بودم نیرو بردم اسپیتال داخل کردم که سرجن چی گپ زدم تمام فیسش مکمل جمع کردم سرجن چی گفت ما 2 دفعه آپریشن منم یک دفعه هم گوشت گندی زیرا صفانم دویم دفعه کوشش نم کی جلد یا پوست بلی پایزی دوباره جور بیتنم توخ کنم که ما چقدر کامیاب میشم. یک دوست محترم 87,220 روپیه رایی کده که ایرا از فارغ شدون چی بعد که از اسپتال فارغ میشه از بعد بیده که اتمن دیگه یالی بیکار میشه پایشم وگاره خدا کار میتنه نمیتنه بعد از او که سهی خرج خانه کنه. ما بسیار زیاد خوش شدم که امتر یک انسان تا کجا میرسه نه احساس شده کجا میرسه فکر شده کجا میرسه که این آدم خالی علاج کدو دا کار نداره از علاج بعدم که آدم نان دا کار داره نه دیگه ما از تمام دوستا تشکر منم که برای امزی مرتکا کمک رای کرد ما و یک دفعه دیگه از تمام دوستا خواهش منم ایره ناراض نشین ما بسیار کلو آدم را دیدم که کاریگر شی که زلفا قدم پیش ڈاکٹر مبرا دوائیش میدیا مگه بور خانه آرام که ما دیاڑی تو میدم ما دا پاکستان دیاڑی مگی هم روزانی تو میدم ماش تو میدم ماش تو کٹ نمون یک نفر که بچه معلم صاحب بودا کم بچه جوان سرش سلاخ شد ما استاد زوره تلفن کردم که هم بچه را چیز کار نگفت ما دا پارتی ہو وینالی شما فکر کن نه یک آدم که دا پارتی بود بزو چی کار کنه بلی کاریگر خو ظلم کنه یا بلی هر کس که زور چی رسید ظلم کنه یا خوبیار ایلا کنه یا نیکی کدور ایلا کنه چی کار کنه ایگو کس که خوب که بودی دیگه خوالی فایده نداره ما قدر بگم از تمام دوستا که نوکر داره نوکر بسیار بد گبه کاریگر داره ملازم داره شاگرد داره از تمام شما خواهش منم که پیسه در دنیا نمونه هیچ کس خط خونه برده اون یک قصر قد چون کدم مرتکه وصیت کرد بچه خو گفتم جورابی سلاخ را پای بدی تیمی دفن کدو کس اور نیشت از بعد بس بلی پرچی لیکه که دیگه کس ما دیر گفت که بایی بابی تو دم گفت مار گفتد دمی غیدم پرچی ما تو نشان بدم تو خو بچه ما وقتی که یک جورابی پارا تو برده نمیتنی در گور خو بس تو یک قص پیسه را چرا بلدیزی یک قص بیمانی منی چرا حق مردم را مخری چرا قد مردم ظلم منی لہذا از تمام کسایی که خدا توفیق دید که او کارگر داشته باشه ما از تمام شما خواهش منم که کارگرای خورا زیاد فکر شو کنین روزانه شدار د اشاره کٹ نکن د بانا کٹ نکن تنخواهی خوبتر بیده ناله بی مرتکه بسیار سال 8 سال کار کرده تازه مگه تنخواهش 14,000 شده نه همین 14,000 را آدم ما ایرانم که آدم میره د گوشت خو بدونه د دان خو بدونه د بینی خو بدونه این 14,000 چیز خیلی موشه نه مهربانی کن از دنیا کم ذره ترس بخورین از خدا ترس بخورین تنخواهی کسایی که بیشتم کارونه امینا روز تنخواه بدین قدم زنا خوبی کن تاکه گزاری زنا شنه من حال ما دوباره تکرار نمونه آدم گفتم دیگه که مردما بسیار کلو کمایی منه و کارگرای خو فکر شنه منه ما خواهش نم که وشم طرف کارگرایشم باشه سیمنا موضوع یہ کہ دوستا میں نے جامعہ کلو آدم آیا چونکہ عالمات ہمیں فیلڈ دم چند سال مشا از تمام شم کده دهی ما زیاد معلومات دارم و هر کس که دمی فیلد هسته اونا هم معلومات دارن که یتیم و بیکس و بیروزگار و کموس دمین جامعه آزرگی از حد زیاد شده اینا که در اینجا بودنم وقتی که پدر فوت منا مو چونکه مشکلات قدر داره دیگه از قیامت ترس نمخری از خدا ترس نمخری بیرار کس اگر فوت کرد
دیگه برارایش ورس اولاتایش از خانه برونه ببخشین. امی رقم حق و حقوق خوار خورنمی دی د جایداد یک بلوک مشکلات پیدا میشه. ایگو کس بسیار بد رقم ناجور میشه. وضو که است بسیار کلو مفلس منو آدم را بس فیملیش که است از دوری اختیار منه. ایتر کلو مسائل ما تمام شنام کو خودن شما فهمین. مثلا ایگو قید ایگو کس صرف د دو اینو مزار بند نه یک خاتون مر زنگ زد بود بچیم تا پر د 200 پیدا کړه ایگو 8 ساله بچه دیگه امیر ما چیز کار کنم ما تو شکست بند 1000 ټون وزمر بودی ما پیسه بری ترین گو بری لاش کی گشت پیدا نشد صبح شاوش ما مزیاد ورا چون کار بلی مقدر هر کس روزی 100 نفر مر تلفن منه بس صبح شی بسم تلفن کت کی 1000 ټون گو شکست بند پیدا نشد ما چی کار منی گفت که دا کانگی روড مو برم 15 شکست بند میگره 500 روپیه کرایه رخصه میشه اینو مزار خرج میشه خب ما گفتم بورس فلانی ادم از نزدیک خوزیگو کس دوینو مزار بگر قد مروف خودر مر شناخت توردد اور بچه خوب بر شکست بند اونو دوینو مزار پیایگو کس خدا اور خیر بده داد قرض نام از ما قرض داد از طرف از ما قرض کردم دیگه حساب کنه اونو برد بچه خورا دیشی پیش شکست بند بستا گرامات جور شده اینا اگر خدا نخواسته اینمی صرف دوینو مزار دم زینه میرسنه بزن بچه برای تمام زندگی ایبی میشه نیم کلا میشه اینمی قوما که کارگری بسم الله شادیال علی کراچی هم دو بود اینمی که ما اسپیتال رفتم که اینا دبلی چوکی ششتا منتظر پرسان کردم که اینا چی مشکل داره گفت سر این که پیمنٹ کا مسئله یعنی پیسہ مسئله ہے گفتم چند میشه گفت این قسم میشه گفتم دیگر پیسه شروع مراز بود پیش مرا سرجن رو خود سرجن مر گفت که ما دو آپریشن که خنجرشم گفتم خوینالی ما نمیخوایم که میگم نیزی غرور نیه خدا توبه از غرور شما کمک منین ما خواست جیب نکردم که ما غرور کنم نه فرض که نمی بچه قد از ما روخ نمشه یا ایگو کس از کوی تایر نمگه رضا وکیل دا کراچیه تو قد از او رابطه کن مزمی برتکه چیز کار میشه یعنی شما تصور کن نه خواهمی رفت خواهش گنده شد زندگیش برباد شد اولاد آیش یتیم شد نه خانوار خاتون چی طایفه خاتون چی یار نه وی گو کومه کدد نه طایفه خود چی تابالی یگو کس از کویتا تلفن نکده که امید تو چطوری یا بچهش تلفن کده بشه که آتی تو چطوره یا خاتونش تلفن کده شه که مشوی تو چطوره تابالی یگو کس تلفن نکده بس مو قوم ما خبر ندارم مو بس قدمزی برخورد کو از خدا چه قصد توقع کنی که خدا قد از مو باشه یا مو بس چه قصد توقع کنی که معاشره از مو ترقی کنه نه ما هر روز 1 2 3 4 5 مطلب مختلف آدم‌ها یا پیسه دوایش میدم یا فیس ټیوشن میدم یا فیس لنگویج میدم الزمستوش ده يقولوا قاعد ما بشيخ مدرسة داخل المملكة يا فيش مدرسة شميلهم يا يقول كورس من فيش شميلهم درزجري ياد ميجرا نان بختو كدو ياد ميجرا پلمبری یاد میگرا کورسای سافٹویر منا شما دا خدا باور کن که یک خاتو زنگ زدد کم پیسه خوبی دیگه ما بری خو گیس بگرم دا خانه دا خانم که مولاتای مر یخ نکشه اورم رای کدم پیش یک دکان برو زوگو کس بور پیسه بگر خدا خیر بده راشن والار دا مری کالونی و مر شناخت بس دا مر پیسه 3 کیلو گیس رفته بری خورده مردما دا 3 کیلو گیس بن منده و قومی و برادره و خوارا و مادره مردما و یک آدم دیگه مر زنگ زد که دا مره بعد گوکس استایی کش نجوره پیسه دوایخ نداره از بروری گوکس مر زنگ زد بابی هم نجوره ما پیدا ما قصد پیسه ندارم پیش دکتر بگرم خو از برکت دوای شما هرچی قدم شد که ما تنستم رسیدگی کدوم لیکن این رسیدگی او غید مشکی شما قد از ما کمک کدین نمیشه نه
اگر شما نمکدین ما نمیتونستم. از این خاطر ما از تمام شما تشکر منم ممنا که همیشه ما ایگو مشکل ایگو کس را بیان منم، همیشه کمک منا خداوند عالم شما را اجر بده. و ما اینی گبار که دوباره تکرار نم که نیر کمک کدام و نور کمک کدام. باز آدم از قصاب یه خبر اول ندفع ویدیو مربینگانه بسیار خار میشه که ویدیو چی ضرور بود. ما هم ویدیو از این خاطر ضروره که دیگرو بفهمه که او برا این قصد قومی است درو که مجبورار کمک منه باید هم کمک کنم. شاید احساس دلش پیداش نه همسایه خو گرد گوشی خو کمک کنه. حال یک آدم بیشتر مرا از استرالیا زنگ زد که لالای مومی خواهی ایگو خانه رو کمک کنی تو ایگو تلفن نمبر بدی. تا ما نمبر دادم کم بازو و مسیسر گامر زنگ زد گفتی گو کس مر زنگ زده بود که ما تو رو کمک کنم. زوری دوستا از ما نمبر میخوایا او چند خانه نمبر بیدم مگه دا خانه آخر چی که تلفن نم یک شرم کمک نکده. ولی ما خبر ندارم که بعضی دوستا قد از من شری تر منه این نمبر رو میگیره دا کجا هم برای چیز کار منه دیگه. ما از سر نو دوباره از تمام شم خواهش نم از تمام شم تشکری نم که همیشه ما که گفتو میگو کس رو کمک کن شما کمک کدین و توقعای مردم از ما خالی قدر زیاد شده. از ایران هم مرزنگ مزنه، از افغانستان هم مرزنگ مزنه. دیگه یک بلوک مشکلات که مردم در از کانادا از امریکا از هر سری دنیا زنگ مزنه که اینی تر مشکل دارم گیری چیکار کنم اونو مشکل دارم مور چیکار کنم نه دیگه. شما که نباشین بس ما هم استیش یک قصد کلو مردم را کمک نمیتونم. خدا را شکر منم که شما بلیم اعتبار منین، شما خدا پشت میں استاین کوین و ما هم هر روز مردم را یک نه یک آدم را مشکل شل منم و یال یک آجایی دروازه را ٹک ٹک کدم. ما قدم زی ذهنیت رفتم که نالی مگه من راشن بدی یا من نجورم یا پیسی بچه خو ندارم یا ایگو مشکل دارم. حالی گفت که ما از خاطر زی تو را عذاب کدم که ما از تو تشکری کنم که تو درو یک قسم مردم را کمک منی. ما گفتم ما از پیسی خو ندارم از پیسی ما گفت امور کی منه نه و زی مرا زیاد حوصله میده. یہ حوصله از مرا بسیار زیاد کرده. خدا تمام شما را اجر بده، خدا تمام شما را توفیق بده و ما امیدوارم که فل امید دارم امیتر که ما دغم یک دیگه خشن انشاءالله مو مشکلات یک بلوک را حل کنیم. سلامت باشین تمام شما. خدا حافظ.